مامان بزرگم بعد از خوردن اولین غذای واقعی که مامانم بعد از گم شدن من پخته بود گفت ابیگیل تو احتیاج به کمک داری. مامانم مبهوت شده بود. دستکشای ظرفشویی آبیشو دستش کرد. ظرفشویی رو با آب کف صابونی پر کرد و برای شستن همه ظرفا آماده شد. قرار بود لینزی ظرفا رو خشک کنه. مامانم فکر میکرد مادرش برای ریختن مشروب بعد از شامش جک رو صدا میکنه. مادر این لطف شما رو میرسونه. مامان بزرگ گفت حرفشم نزن. من همین الان تو حال جلویی میرم و کیف جادوییمو میارم. صدای مامانم رو شنیدم که زیر لبی گفت وای نه. لینزی که تمام مدت غذا صحبت نکرده بود گفت بله کیف جادو. وقتی مامان بزرگ لین برگشت مامان با اعتراض گفت مادر خواهش میکنم. خیلی خوب بچه‌ها میزو خالی کنید و مامانتون رو از اونجا بیارین. میخوام یه گیریم حسابی بکنم. مادر این احمقانه است. این همه ظرف باید بشورم. بابام گفت ابیگیل. اوه نه اون شاید تو رو تشویق به مشروب خوردن بکنه اما نباید اون وسایل شکنجه رو نزدیک من بیاره. بابام گفت من مست نیستم. مامانم گفت تو داری میخندی. مامان بزرگلین گفت پس ازش شکایت کن. باکلی دست مامانتو بگیر و بکشش اینجا. برادرم وظیفه‌شو انجام داد. دیدن مامانش که دستور میگرفت و مجبور به انجام کاری میشد جالب بود. لینزی با خجالت گفت مامان بزرگلین. مامانم به زور باکلی به یه صندلی آشپزخونه که مامان بزرگ روبروی خودش گذاشته بود هدایت شد. چیه؟ میتونین به من چیزایی در مورد آرایش یاد بدین؟ خدای من معلومه که میتونم. مامانم نشست و باکلی رفت روی دامنش نشست. مامانی چی شده؟ ابی تو داری میخندی؟ بابام لبخند زد و مامان میخندید و گریم میکرد. مامان بزرگلین گفت عزیزم سوزی دختر خوبی بود درست مثل تو. هیچ مکسی در کار نبود. حالا چونتو بگیر بالا و بذار یه نگاهی به پف زیر چشمات بندازم. باکلی پایین اومد و روی یه صندلی رفت. مامان بزرگم یاد میداد. لینزی این فرموژه است. من همه اینا رو به مامانت یاد داده بودم. لینزی گفت کلاریسا از اینا استفاده میکنه. مامان بزرگ لایه‌های لاستیکی فرموژه رو روی هر طرف مژه‌های مامانم گذاشت و مامانم که فوتوفن کارو بلد بود به بالا نگاه کرد. بابام پرسید تو با کلاریسا صحبت کردی؟ لینزی گفت درست حسابی نه. تمام وقتشو با برایان لنسون میگذرونه. اونا اونقدر از کلاس غیبت کردن که 3 روز تعلیقه گرفتن. بابام گفت از کلاریسا انتظار نداشتم. اون شاید گل سرسبد مدرسه نبود ولی هیچ وقت مسئله سازم نبود. وقتی بهش نزدیک شدم بوی گند ماریجوانا میداد. مامان بزرگم گفت امیدوارم تو آلوده نشی. آخر 7 و 8 رو تموم کرد و لیوان بزرگ مشروبش رو محکم روی میز کوبید. لینزی حالا اینو ببین چطوری وقتی مژه‌ها فر خوردن این چشمای مامانتو باز میکنه. لینزی سعی کرد مژه‌های خودشو مجسم کنه اما به جاش مژه‌های پرپشت ساموئل هکلر وقتی به اون نزدیک میشد جلوی چشمش اومد. مردمک چشماش گشاد شدن و مثل زیتونای وحشی کوچولو دچار تپش شده و باز و بسته میشدن. من گیج شدم. مامان بزرگلین اینو گفت و دستاشو که یکیش هنوز گیر دستای ناجور فرموژه بود به کمرش زد. چی شده؟ مامان بزرگم به همه اعلام کرد لینزی سمن یه آدم مهم تو زندگیش داره. بابام لبخند زد. اون یه دفعه احساس کرد مامان بزرگلین رو دوست داره. منم همینطور. لینزی گفت این حرفو نزنین. مامان بزرگم میخواست یه حرفی بزنه که مامانم یواشکی گفت بگی. مامان بزرگم گفت عزیزم تو حتما یه دوستی داری. به محض اینکه کارم با مامانت تموم شه طرز رفتار بی‌نظیر مامان بزرگلین رو بهت یاد میدم. جک برام یه مشروب اشتهاآور درست کن. مامانم شروع کرد یه مشروب اشتهاآور همون چیزیه که شما ابیگیل نمیخواد اینقدر به من بگی چه کار کنم چه کار نکنم. مامان بزرگم مست شده بود. لینزی رو مثل یه دلقک یا کتک خورده های نمره 1 درست کرد. بابام چیزی شد که مامان بزرگم میگفت مست لایعقل.
عجیب ترین مسئله این بود که مامانم تو رخت خوابش رفت و ظرفای کثیف و همونطوری تو ظرفشویی گذاشت. وقتی همه خوابیدن، لینزی جلوی آینه دستشویی وایساد و خودش رو نگاه کرد. یک کمی از رژگونه و لکه لکه لباشو پاک کرد و انگشتش رو روی قسمت‌های باد کرده و تازه گرفته شده ابروهای قبلا پرپشتش کشید. لینزی توی آینه یه چیز متفاوت میدید. منم همینطور. یه آدم بزرگ که میتونست از خودش مراقبت کنه. زیر اون آرایش صورتی بود که اون همیشه تا همین یکم پیش به عنوان صورت خودش میشناخت. در حالی که حالا صورتی شده بود که منو به یاد مردم می آورد. حالا با خط لب و مداد ابرو لینزی دید که خطوطی از چهرش مشخص شدن و مثل سنگای قیمتی که از یه جای خیلی دور که رنگا خیلی قوی تر از رنگایی هستن که تا به حال توی خونه ما بودن وارد شدن و روی صورتش نشستن. حرفی که مادر بزرگ ما گفت درست بود. این آرایش رنگ آبی چشمای اونو مشخص تر کرد. گرفتن ابروهاش شکل صورتش رو عوض کرد. رژگونه هم تو رفتگی‌های زیر استخوان گونه‌ش رو مشخص تر کرد. مامان بزرگمون به اونا اشاره کرد و گفت تو رفتگی‌هایی که میتونست یکم بیشتر تو بره. و لبهاش. لینزی حالتهای مختلف صورتش رو امتحان کرد. لباشو قنچه کرد، ادای بوسیدن رو در آورد، به پهنای صورتش لبخند زد، انگار اونم مشروب خورده بود. پایین رو نگاه کرد و وانمود کرد مثل یه دختر خوب دعا میخونه، اما یه چشمشو آروم باز کرد تا ببینه وقتی دختر خوبی باشه چطوری به نظر میاد. تو رخت خوابش رفت و به پشت خوابید تا چهره جدیدشو به هم نزنه. خانم بتل یوتمیر تنها آدم مرده‌ای بود که من و خواهرم تا اون موقع دیده بودیم. وقتی من 6 ساله بودم و لیزی 5 ساله با پسرش به شهرک ما اومدن. مامانم گفت خانم یوتمیر یک کمی مشاعرش رو از دست داده و بعضی وقتا از خونه پسرش بیرون میره و نمیدونه کجاست. بیشتر وقتا راهش به حیاط جلویی ما ختم میشد، زیر درخت زغالخته میایستاد و طوری به خیابون نگاه میکرد انگار منتظر اتوبوسه. مامانم اونو تو آشپزخونه مینشوند و برای هر دوتاشون چایی دم میکرد. وقتی اونو آروم میکرد به خونه پسرش تلفن میکرد تا به اونو بگه مادرشون اونجاست. بعضی وقتا هیچ کس خونه نبود و خانم یوتمیر پشت میز آشپزخونه ما مینشست و ساعتها به وسیله تزئینی وسط میز نگاه میکرد. وقتی ما از مدرسه می اومدیم اونجا بود. نشسته. به ما لبخند میزد. گاهی لینزی رو ناتالی صدا میزد و دستشو دراز میکرد تا موهای اونو نوازش کنه. وقتی خانم یوتمیر مرد، پسرش مامانم رو تشویق کرد تا من و لینزی رو به مراسم تدفین ببره. اون نوشته بود به نظر می رسید مادرم علاقه خاصی به فرزندان شما داشت. ماما، اون حتی اسم منو بلد نبود. وقتی مامانم دکمه‌های گرد بی پایان کت رسمی لینزی رو می‌بست، اون نقنق می‌کرد. مامانم فکر می‌کرد یه هدیه به درد نخور دیگه از مامان بزرگ لین. من گفتم لااقل تو رو به یه اسمی صدا می‌زد. بعد از عید پاک بود و تو اون هفته یه موج هوای گرم بهاری همه جا رو گرفته بود. تقریبا بیشتر برفای لجباز زمستون اون سال به زمین فرو رفته بودن و تو گورستان کلیسای خانواده یوتمیر برف به پایه‌های سنگ قبرها چسبیده بود. در حالی که همون نزدیکی جوانه آلالا سر از خاک بیرون می آوردن. کلیسای خانواده یوتمیر تجملی و ظریف بود. بابام تو ماشین گفته بود کاتولیک اعظم. من و لینزی فکر کردیم خیلی جالبه. بابام نمیخواست بیاد، اما مامانم اونقدر حامله بود که نمیتونست رانندگی کنه. تو چند ماه آخر حاملگیش سر باکری نمیتونست خودشو پشت رول جا بده. بیشتر اون مدت اونقدر ناراحت بود که ما از ترس اینکه تو اتاق زندانی بشیم بهش نزدیک نمیشدیم. اما حاملگیش به اون این امکانو داد تا از چیزی که من و لیزی تا چند هفته نمیتونستیم درباره‌اش صحبت نکنیم و من مدت‌ها بعد از اون خوابشو میدیدم خلاص بشه. دیدن جنازه. نمیتونستم به بابا و مامانم بگم که نمیخوام این کارو بکنم. اما آقای یوتمیر وقتی موقع ادای احترام به اون تابوت مجلل شد، یه راست به سراغ ما دوتا اومد. پرسید کدوم یکی از شما اون دختری که ناتالی صداش میزد؟ به اون خیره شدیم. من به لینزی اشاره کردم. اون گفت دوست دارم بیای و با اون خداحافظی کنی. بوی عطرش دلانگیزتر از عطری بود که مامانم بعضی وقتا میزد و تندی اون تو دماغم و احساس حسف و محرومیت باعث شد که دلم بخواد گریه کنم.
آقای یوتمیر به من گفت تو هم میتونی بیای و دستاشو طوری از هم باز کرد که ما میتونستیم تو راهروی کلیسا کنار اون راه بریم. اون خانم یوتمیر نبود، یه نفر دیگه بود، اما خانم یوتمیرم بود. سعی کردم چشمامو روی حلقه های طلای براق توی انگشتاش متمرکز نگه دارم. آقای یوتمیر گفت مادر، دختر کوچولی که ناتالی صداش میکردی رو آوردن. بعدن من و لینزی اعتراف کردیم که هم انتظار داشتیم خانم یوتمیر به حرف بیاد و همین که هر کدوممون تصمیم گرفته بودیم اگه اون حرف زد اون یکی رو محکم بگیریم و با سرعت تمام بدویم. 1-2 ثانیه سخت و غیر قابل تحمل گذشت و بعد تموم شد و ما نجات پیدا کردیم و پیش بابا و مامانمون برگشتیم. من نه وقتی همون اول خانم بتل یوتمیر رو توی بهشت دیدم تعجب کردم و نه وقتی من و هالی دیدیم با یه دختر کوچولی موبور که به عنوان دخترش ناتالی به ما معرفی میکرد دست به دست هم راه میرفتن شوکه شدم. صبح روز مجلس ترحیم من، لینزی تا جایی که میتونست تو اتاقش موند. نمیخواست مامانم آرایش هنوز رو صورتش مونده رو ببینه تا اونقدر دیر بشه که نتونه اونو بشوره. حتی با خودش فکر کرده بود که خیلی خوب میشه از کمد من یه لباسم برداره که من اهمیتی نمیدادم. اما دیدنش عجیب بود. لینزی در اتاق منو باز کرد. در سردابه‌ای که تا ماه فوریه بیشتر و بیشتر به هم ریخته و آشفته شده بود. با اینکه هیچ کس، نه مامانم یا بابام، نه باکلی یا لینزی اعتراف نمی‌کردن که وارد اون اتاق شدن یا چیزایی رو برداشتن که تصمیم نداشتن برگردونن. اونا قادر به دیدن نشانه‌هایی نبودن که معلوم می‌کرد هر کدوم از اونا اومدن و منو اونجا دیدن. تقصیر هر آشفتگی به گردن هالیدی می‌افتاد، حتی اگه شاید نمی‌شد اونو مقصر دونست. لینزی می‌خواست به چشم ساموئل قشنگ بیاد. درهای دوتایی کمد منو باز کرد و ریخت و پاشا رو زیر و رو کرد. من خیلی مرتب و منظم نبودم. بنابراین هر وقت مامانم از ما می‌خواست که اتاقمون رو تمیز کنیم، هر چیزی که روی زمین یا تخت بود تو کمدم میانداختم. لینزی همیشه لباسایی رو می‌خواست که من دست اول صاحب می‌شدم، اما همه اونا به عنوان لباس کهنه نصیبش می‌شد. لینزی گفت ای وای، و توی تاریکی کمد من یه چیزایی پچ پچ می‌کرد. با احساس گناه و خوشحالی فهمید که هر چیزی که قبلا متعلق به من میدونسته حالا مال اون شده. مامان بزرگلین گفت آهای، تق تق. لینزی از جا پرید. مامان بزرگلین گفت عزیزم، ببخش که مزاحمت شدم. فکر کردم صدا تو از اینجا شنیدم. مامان بزرگم با چیزی که مامانم بهش یکی از لباسای مدل ژاکلین کندی اون میگفت اونجا وایساده بود. مامانم هیچ وقت نفهمید چرا برعکس همه ما مادرش اصلاً با سن نداره. اون میتونست یه لباس راسته رو تو تنش لیز بده و اون لباس قالب تنش وایسه و حتی تو 62 سالگی با اون معرکه به نظر بیاد. لینزی گفت شما اینجا چی کار میکنی؟ مامان بزرگ برگشت و گفت به خاطر این زیپ احتیاج به کمک دارم. و لینزی چیزی دید که هیچ وقت در مورد مامان خود ما ندیده بود. پشت لباس زیر مشکی مامان بزرگلین و بالای زیر دامنیشو. 1-2 قدم به طرف مادر بزرگمون برداشت و سعی کرد دستش به چیزی جز حلقه زیپ نخوره و زیپ لباس اونو بالا کشید. مامان بزرگلین گفت پس قزن اون بالا چی؟ میتونی اونم ببندی؟ مادر بزرگ ما دور تا دور گردنش رو پودر خوشبو و شانل شماره 5 زده بود. این یکی از دلایل احتیاج به یه مرده. آدم خودش نمیتونه زیپ لباسشو ببنده. لینزی هم قد مادر بزرگمون و هنوز در حال رشد. وقتی قزن و قفلشو تو 2 دستش گرفت، دسته های ظریف موی بلوند رنگ کرده رو بیخ گردن مادر بزرگمون دید. کرکای نرم موهاش تا پشت گردنش کشیده شده بود. قزن لباس رو بست و اونجا وایساد. لینزی گفت من یادم رفته اون چطوری بود. مامان بزرگلین چرخید. چی؟ لینزی گفت یادم نمیاد. میدونی؟ منظورم اینه که هیچ وقت به گردنش نگاه کرده بودم. مامان بزرگلین گفت اوه عزیزم، بیا اینجا. دستاشو باز کرده بود، اما لینزی به طرف کمد برگشت. لینزی گفت لازمه که قشنگ باشم. مامان بزرگلین گفت تو قشنگ هستی. نفس لینزی بند اومد. کاری که مامان بزرگلین هیچ وقت نمیکرد. تعارف و تعریف بود. اگه یه موقعی این کارو میکرد کلماتش مثل یه موهبت غیر منتظره بود. مامان بزرگلین گفت ما اینجا یه لباس قشنگ برای تو پیدا میکنیم و با قدمای بلند به طرف کمد من رفت.
هیچ کس نمیتونست مثل مامان بزرگلین لباس بخره. تو مناسبت‌های نادری که نزدیک شروع سال تحصیلی به دیدن ما میومد، برای هر دوی ما لباس می آورد. ما وقتی انگشتای فرز اونو که چوب لباسی ها رو مثل دست کلیدای بزرگ بازی میداد میدیدیم مبهوت میشدیم. یه دفعه با فقط یه لحظه تردید یه پیرهن یا یه بلوز رو بیرون میکشید و جلوی ما میگرفت. میپرسید نظرت چیه؟ اون لباسا همیشه عالی بود. وقتی لباسای منو بررسی میکرد جدا میکرد و اونا رو جلوی بدن خواهرم میگرفت. صحبت میکرد لینزی مامانت داغون شده، قبلا هیچ وقت اونو اینطوری ندیده بودم. مامان بزرگ. هیس، دارم فکر میکنم. پیرهن کلیسای مورد علاقه منو بلند کرد. اون از پارچه پشم اسکاتلندی بود با یه یقه تزئینی. اونو خیلی دوست داشتم چون دامنش اونقدر بزرگ بود که میتونستم 4 زانو تو نیمکت کلیسا بشینم و لبه اونو پایین بندازم. مامان بزرگم پرسید این نیمتنه رو کجا گذاشته؟ بابات اونم به هم ریخته. اما به خاطر این مسئله خیلی هم عصبانیه. اون مردی که شما دربارش از مامانم سوال میکردین کیه؟ مامان بزرگم از شنیدن این سوال خشکش زد. کدوم مرد؟ شما به مامانم گفتین هنوز بابام درباره اون مردی که این کارو کرده صحبت میکنه. کدوم مرد؟ اینه. مامان بزرگلین یه پیرهن مینی ژوپ سرمه‌ای که خواهرم هیچ وقت اونو ندیده بود و بلند کرد. اون مال کلاریسا بود. لینزی گفت این خیلی کوتاهه. مامان بزرگلین گفت از مامان تعجب میکنم. اجازه داده این بچه یه چیز مد روز بگیره. بابام از راهرو صدا زد که منتظر همه در عرض 10 دقیقه طبقه پایین باشن. مامان بزرگلین با دور تند شروع کرده بود به آماده کردن لینزی. به اون کمک کرد تا پیرهن سرمه‌ای رو از سرش رد کنه. بعد اونا برای انتخاب کفش به اتاق لینزی دویدن و بعد آخر سر تو راهرو زیر نور چراغ بالای سرشون خط چشم و ریمل به هم ریخته صورت خواهرم رو تجدید کرد. مامان بزرگلین کارشو با محکم پوت زدن و آروم حرکت دادن بالشتک پنبه‌ای توی مسیر به سمت بالا روی 2 طرف صورت لینزی تموم کرد. تا اون لحظه که مامان بزرگم به طبقه پایین بیاد و مامانم بگه که لباس لینزی خیلی کوتاهه و با سوء ظن به مامان بزرگلین نگاه کنه، من و خواهرم نفهمیده بودیم که مامان بزرگلین اصلاً آرایش نکرده بود. باکی سوار ماشین شد و روی صندلی عقب وسط اونا نشست و وقتی نزدیک کلیسا می شدن به مامان بزرگلین نگاه کرد و پرسید که چی کار میکنه. مامان بزرگ گفت وقتی وقت کافی برای رژگونه زدن نداری این یه کمی رنگ و رو به صورتت میده. به خاطر همین باکلی از مامان بزرگ تقلید کرد و گونه‌هاشو نیشگون گرفت. ساموئل هکلر کنار تیرای سنگی که راه ورود به کلیسا رو مشخص می‌کردن وایساده بود. سر تا پا مشکی پوشیده بود و کنارش هال برادر بزرگش با کاپشن چرمی زوار در رفته‌ای که سیموئل روز کریسمس تنش کرده بود وایساده بود. برادر سیموئل مثل یه عکس تیره‌تر سیموئل بود. برنزه شده بود و صورتش به خاطر موتور سواری با سرعت زیاد تو خیابون‌های شهر آفتاب سوخته شده بود. وقتی خانواده من نزدیک شدن، هال به سرعت برگشت و دور شد. مادر بزرگم گفت این باید ساموئل باشه. من مامان بزرگ بده هستم. بابام گفت میتونیم بریم تو؟ خوشحالم میبینمت ساموئل. لینزی و ساموئل راهو نشون میدادن. مامان بزرگم برگشت و طرف دیگه مامانم به راه افتاد. یه جبهه متحد. کارگاه فنرمن کنار در وایساده بود. به عنوان احترام سرشو برای بابا و مامانم تکون داد و به نظر میرسید برای مامانم بیشتر طولش داد. بابام پرسید شما به ما ملحق میشین؟ اون گفت متشکرم، اما من فقط میخوام این اطراف باشم. ما از این کار شما قدردانی میکنیم. توی دهلیز تنگ کلیسامون راه افتادن. دلم میخواست مثل مار از پشت بابام بالا برم، دور گردنش بپیچم و تو گوشش زمزمه کنم. اما من از قبل با هر ذره از وجود بابام اونجا بودم. بابام بعد از مشروب خوری شب قبلش با یه خماری صبحگاهی از خواب بیدار شد و به پهلو چرخید تا نفس کشیدنای آروم مامانم روی بالشش تماشا کنه. همسر زیبای اون، دختر زیبای اون. دلش میخواست دستش روی گونه مامانم بذاره، موهاشو از روی صورتش کنار بزنه، اونو ببوسه، اما با خواب. مامانم تو آرامش بود. از مردن من به بعد هنوز نشده بود بابام از خواب بیدار بشه و یه موضوعی پیش نیاد. اما حقیقت این بود که روز مجلس ترحیم بدترین روز نبود. حداقل صادق و درست بود.
حداقل یه روزی بود که اون موضوع اصلی رو که اینقدر اونا درگیر خودش کرده بود تو خودش داشت. فقدان من. امروز بابام مجبور نبود وانمود کنه که داره به حال طبیعی برمیگرده. حالا حال طبیعی هرچی میخواست باشه. امروز میتونست با اطمینان خاطر با اندوه راه بره و ابیگیل هم همینطور. اما بابام میدونست به محض اینکه مامانم بیدار بشه دیگه واقعا نمیتونه بقیه روز رو به اون نگاه کنه. یا اگه به اون نگاه کنه همون زنی رو ببینه که قبل از شنیدن خبر مردن من میدید. تا تقریبا 2 ماه بعد فکر مردن من مثل اخبار مربوط به مرگم تو دلای همه به جز خانوادم و روت رنگ باخت. روت با باباش اومد. اونا یه گوشه نزدیک به اون جعبه شیشه‌ای وایسادن که جامی توش بود که موقع جنگ استقلال آمریکا ازش استفاده کرده بودن. وقتی که کلیسا بیمارستان شده بود. آقا و خانم دیوید صحبت کوتاهی با اونا کردن. خانم دیوید تو خونش روی میز یه شعر از روت گذاشته بود. میخواست روز دوشنبه با اون شعر پیش مشاور راهنما بره. بابای روت داشت میگفت به نظر میرسه همسر من با مدیر کدن موافقه که این مجلس ترحیم به بچه‌ها کمک میکنه این مسئله رو قبول کنن. آقای دیوید پرسید نظر شما چیه؟ من فکر میکنم گذشته ها رو به فراموشی بسپاریم و این خانواده رو به حال خودشون بذاریم. اما روتی میخواست بیاد. روت به خانواده من نگاه میکرد که به مردم خوش آمد میگفتن و با وحشت متوجه ظاهر جدید خواهرم شد. روت به آرایش اعتقاد نداشت. فکر میکرد آرایش زنا رو خوار و حقیر میکنه. ساموئل هکلر دست لینزی رو توی دستش گرفته بود. یه دفعه روت یک کلمه از مطالعاتش رو به خاطر آورد. استیلا. اما بعد دیدم که از پنجره متوجه حال هکلر شد. اون کنار قدیمی ترین قبرهای جبهه وایساده بود و به ته سیگارش پک میزد. باباش پرسید روتی چیه؟ روت دوباره حواسش رو جمع کرد و به باباش نگاه کرد. چیه؟ اون گفت تو همین الان به یه جای خیره شده بودی. حالت این گورستان رو دوست دارم. باباش گفت دخترم تو فرشته منی. بیا یه جایی گیر بیاریم قبل از اینکه از ما بهترون همه رو بگیرن. کلاریسا با برایان نلسون به ظاهر خجالتی که لباس باباشو تنش کرده بود اونجا بودن. اون به طرف خانواده من راه باز کرد و وقتی مدیر کدن و آقای باتون رو دیدن پس رفتن و گذاشتن جلو بره. کلاریسا اول با بابام دست داد. بابام گفت سلام کلاریسا، حالت چطوره؟ اون گفت خوبم. شما و خانم سمن چطورین؟ بابام گفت کلاریسا ما خوبیم. فکر کردم چه دروغ عجیبی. دوست داری با ما تو نیمکت خانوادگیمون بشینی؟ سرشو پایین انداخت و به دستاش نگاه کرد. من با دوستم اومدم. مامانم با یه حالت خلسه مانند وارد شده بود و به دقت به صورت کلاریسا خیره شده بود. کلاریسا زنده بود و من مرده بودم. کلاریسا کم کم اینو حس کرد. اون چشما بدن کلاریسا رو سوراخ می‌کردن و دلش می‌خواست از اونجا دور بشه. بعد کلاریسا اون پیرهن رو دید. گفت هی و دستشو به طرف خواهرم دراز کرد. مامانم تشر زد. چیه کلاریسا؟ اون گفت هیچی. دوباره به لباس نگاه کرد. میدونست که اصلا الان نمیتونه اونو پس بگیره. بابام گفت ابیگیل. حالت صدای مامانم رو میشناخت. عصبانیت اونو. یه چیزی خراب شده بود. مامان بزرگلین که درست پشت سر مامانم وایساده بود به کلاریسا چشمک زد. کلاریسا گفت من فقط میخواستم بگم لینزی چقدر خوشگل شده. خواهرم سرخ شد. کسایی که تو دهلیز کلیسا بودن حرکت کردن و از هم جدا شدن. این کشیش استریک بود که با لباس رسمی کشیشی به طرف بابا و مامانم می اومد. کلاریسا برای پیدا کردن برایان لنسون یواشکی در رفت. وقتی اونو پیدا کرد بین قبرها خودشو بهش رسون. ریسین دورتر وایساده بود. به روش خودش با من خداحافظی میکرد. با نگاه کردن به یه پورتری آتلیه‌ام که پاییز اون سال بهش داده بودم. به چشمای اون عکس نگاه میکرد و درست از توی اونا پرده چرمی که طرح ابری داشت و تمام بچه‌ها مجبور بودن زیر یه چراغ داغ روبروش بشینن و میدید. ری از خودش پرسید مرده یعنی چی؟ مرده یعنی از بین رفته، یعنی بی حرکت، یعنی رفته. میدونست هیچ کس واقعا تا به حال به حالتی که این چشما توی عکس دارن نگاه نکرده. میدونست که تو عکس خودش چشماش به این مشتاقی یا وحشت زده‌ای نبودن. وقتی به عکس من خیره شد کم کم یه چیزو متوجه شد که اون من نبودم. من تو هوای دور و بر اون بودم. تو صبحای سردی که اون حالا با روت بود.
من تو زمان بی دغدغه‌ای بودم که بین درس خوندنش به تنهایی میگذرون. من اون دختری بودم که اون انتخاب کرده بود. دلش میخواست یه جوری منو آزاد کنه. نمیخواست عکس منو بسوزونه یا اونو یه جایی بندازه، اما دلش نمیخواست که دیگه به من نگاه کنه. دیدم که عکسو توی یکی از کتابای بزرگ شعر هندی گذاشت که اون و مامانش یه عالمه گل ظریفو که آروم آروم زرد میشدن توش میچسبوندن. تو اون مراسم درباره من حرفای خوبی زدن. کشیش استریک، مدیر کدن، خانم دیویت. اما تو اون مدت بابا و مامانم کرخ و افسرده نشسته بودن. ساموئل مدام دست لینزی رو فشار میداد، اما به نظر نمیرسید حواس اون به ساموئل باشه. لینزی فقط پلک میزد. باکلی با لباس آریه‌ای که برای این مناسبت از نیت گرفت نشسته بود. لباسی که نیت همون سال باهاش به یه عروسی رفته بود. باکلی بیقرار بود و به بابام نگاه میکرد. این مامان بزرگ لین بود که اون روز مهمترین کار رو انجام داد. موقع سرود آخر وقتی خانوادم سرپا وایسادن، مامان بزرگ لین به طرف لینزی خم شد و پچ پچ کرد. اون مرد خودشه، کنار در. لینزی به اون طرف نگاه کرد. درست پشت سر لینفلرمن که حالا طرف توی کلیسا وایساده بود و تنهایی سرود میخوند، یه مرد از اهل محل وایساده بود. از بقیه غیر رسمی تر لباس پوشیده بود. شلوار نخی خاکی رنگ و یه پیرهن نخی تنش کرده بود. لینزی یه لحظه فکر کرد اونو میشناسه. نگاهشون به هم گره خورد. بعد لینزی صورتشو برگردون. جورج هاروی تو اوج شلوغی افرادی که به طرف لینزی اومدن بین سنگ قبرهای جنگ استقلال پشت کلیسا جیم شد و بدون اینکه کسی متوجه اون بشه دور شد.